دوستان لطفا این ویدیو رو نشر بدید تا برسه دست آقای پزشکیان، چون گویا اینستاگرام نداره روی گوشیش و از همه جا بیخبره. من این ویدیو رو درست کردم فقط مخصوص آقای پزشکیان. لطفا نشر بدید، کامنت بذارین، دست به دست کنید تا وایرال بشه و برسه دست آقای پزشکیان. مگه ممکنه ما بیایم کاری بکنیم که خودمون بازار و مسجد و ماش آمبولانس و کار اینا رو به آتش بکشیم برای اینکه مثلا مدیریت کنیم جامعه رو؟ شنیده ها رو تکرار میکنن، اکثرش دروغه. همه آدمی که ادعا کرده اینجوریه میخوام بگم بیاد بیرون اختیار بهش بدم، همه آدم بررسی بکنه. اگه اینجوری باشه ما رو دار بزنن. اگر در حکومت ما و یا کسانی که با ما وصله گفتیم بیایید این کارا رو بکنید، خدا وکیلی باید ما رو اعدام بکنن. میگفتن 50-60 هزار نفر آدم رو تو ایران کشتن. بعد که ما آمار رو دادیم گفتن ها ما میخواستیم دنیا رو علیه ایران بکنیم که اینا بیان ایران. کدوم ایرانی حاضره به بیگانگان گرا بده که برو ایران رو بکوب، برو ایران رو نابود کن؟ کدوم ایرانی حاضره یه چنین کاری رو بکنه؟ هیچ انسانی بی نقص نیست. بنده نمیگم نقص ندارم، حتما نقص دارم، ولی تمام تلاشم، فکرم، ذکرم اینه هر شب دستم برمیاد خدمتگزار مردم باشم. والا به پیر به پیغمبر دلم میخواد مملکتمون به عزت و سربلندی برسه. مشکلاتم میدونیم، از اینکه این اتفاقات میفته ناراحتیم، ولی چگونه باید حل کنیم؟ با همدیگه باید بشینیم و این گره ها رو باز کنیم. با هم میتوانیم، تنها امکان پذیر نیست.